رسیدیم به جزیره دوممون توی کشور فیلیپین، جزیره سبو. جزیره اولی که رفتیم جزیره اصلی، جزیره پایتختش بود مانیلا. اگه اون ولاگو ندیدین ببینید. حالا این جزیره و 2 تا جزیره دیگر رو میخوایم در ادامه سفر بریم. توی این ولاگ جزیره سبو رو بهتون نشون میدیم که بیشترین چیزی که بهش معروفه شنا با کوسه های نهنگیه. حالا برگردیم از فرودگاه این سفر رو شروع کنیم. بزن بریم. خوشگله. خیلی حال میده، بدون هیچ زحمتی همجوری رو هم نشستیم. اینجا بالای کوه اسمش هست معبد لیا، تمپل آف لیا. اینجا رو رومانتیک کردم. این جزیره بهترین جای دنیاست برای دیدن این کوسه های نهنگی. پلانکتون غذا اصلیشون هستش ولی ماهیای کوچولو هم میخورن. یه آقای اومد گفت جریمه داره، برای همین حالا باید بره دوش بگیره اینجا. کاش اومدید به فیلیپینز. همین الان رسیدیم به فرودگاه سبو. اینجا جزیره زیبای سبو یکی از جزایر کشور فیلیپینه. از مانیلا پرواز کردیم به اینجا، جزیره بوهولو. قراره از اینجا بریم، یکی رو با قایق میریم دیگه با کشتی و بعدش دوباره پرواز میکنیم به جزیره بعدی. فردا هم قراره با نهنگا شنا کنیم. بریم این یکی جزیره زیبای فیلیپین رو ببینیم. تاکسی فرودگاه رو گرفتیم که بریم. اومدم گرب عادی رو بگیرم، دیدم گرونتر از تاکسی متر خود فرودگاه است دیگه. از طریق اپ گرب تاکسی متر فرودگاه رو گرفتم. تا هتلمون 27 دقیقه راه داریم و قیمتش هم شد 400 تا باید پول اینجا که حدوداً 7-8 دلار. رسیدیم به هتلمون توی سبو. کلا هتل رو جایی گرفتیم که می‌خواستیم به جاهای دیدنی جزیره سبو نزدیک باشه. کلا هم این جاها فقط هتل‌های 3 ستاره بهترین هتلی بودش که پیدا کردیم. مثلا یکی از اونایی که ریویو خوب داشت پیدا کردیم و به اسم پیلوز که الان می‌خوایم بریم داخلش رو بهتون نشون بدیم. آره، هتل ساده‌ایه به اسم هتل بالش سبو. آره. بالش ها. اصلا هتل بیشتر از 3 ستاره تو این محل پیدا نکردیم ما. اینم میگه دستشویی. خب ما دیر وقت کردیم که فیلم بگیریم یکم نامرتب شد ولی خب دیگه اولین فعالیتمون توی سبو اومدیم پشت کوها. همین از اون شهر اصلی سبو سمت جنوب جزیره است، جنوب شرق جزیره است. بعد از اونجا یکم بیای سمت مرکز میرسی به این پارک. میرسی به این باغ سیراو که الان میخوایم بریم ببینیم و بعد دوباره برمیگردیم سمت جنوب که خود مرکز شهر رو بهتون نشون بدیم. Thank you. اینم ورودیش که قراره بریم بالا این دستا. چقدر فرات بالی دسته. آره. دست زیاده. دست زیاده. حواستون باشه اینجا فقط نقد میگیرن و بلیت هر ورودی هر نفری هم 100,000 تاست که میشه تقریبا کمتر از $2. اکثر جاهایی که ما اومدیم مثلا فقط نقد قبول میکردن، حتی هتلمون. کلی جای مختلف عکاسی داره. وای چه پولای خوشگلی. بریم ببینیم صف یکی دسته چقدره.
آره چه بامزه. برو بگیرش دستت. بگیرم دستم میشینم روی دستش. اوه یا بهشون خب خوبه دیگه عالی شد. بیا به همینا بدیم یه عکسم بگیرم. حالا داریم میریم توی این لونه عقاب فیلم بگیریم، عکس بگیریم در واقع. ما جوجه هایی هستیم که از تخم تازه در اومدیم. این آقا عکس اینم محل عکس برداری بعدی. چه بامزه است این یکی. نیست ورزشکاره. آره بودای سیکس پک دار. یه تاپ هم پوشیده که قشنگ به رخ بنمایه و یه لونه کبوتر کفترمون بالاه که ما الان میتونیم جوجه های اون عقابه بشیم. حسین بپر بالا. جیک جیک هم بکن. به نظرم تا هم کم نیار، ما اینجا رو بریز بیرون. آفرین عالیه. دیدی فقط خودت نداری؟ چی فکر کردی گوگلی؟ مشکل داری. Where you come from? Iran. Oh, you're from Iran. Welcome to the Philippines. Thank you. I'm from Ukraine. Nice. Stay in the middle of the heart. Yeah, nice. There you are. Nice view. Nice. Yeah, nice view. Wait. Yeah. You're in trouble now, mate. You left the evidence. Thank you. Nice to meet you. چقدر باحاله. یه چرخ بزن عمو ببینه. پیش به سویمون یکی دست.
این لباس حسین رو از تایوان گرفتیم و اینا یک گروه خانواده از تایوانن. مقصد بعدیمون توی جزیره سبو، اینجا بالای کوه اسمش هست معبد لیا، تمپل آف لیا، و داستان خیلی جالبی داره. یه هتلدار خیلی پولدار بوده به اسم تئودوریکو آدرنو که اسم زنش لیا بوده و اینا با هم دیگه دور دنیا سفر میکردن و بعد 53 سال ازدواج همسرش میمیره که اسمش لیا بوده و میاد این معبد رو به یاد اون میسازه و تمام یادگارای مسافرتاشون رو اینجا میاره توی اتاقای این معبد نگه میداره. کل این مجموعه رو از روی پارتنون یونان ساخته توی آتن که اونجا تقدیم شده به الهه آتنای یونان و مجسمه آتنا توشه. این اومده به جای آتنا مجسمه لیا رو این داخل گذاشته و دیگه کرتش یاد بوده لیا. حالا بریم داخلش رو ببینیم. ضمناً اینجا سال 2012 ساخته شده، نسبتاً تازه است. طرف هتلدار بوده ها، خیلی شخصیت وحشتناک معروفی نبوده. اینم از مجسمه لیا همسر هتلداره. نگاه کن اینجا رو زمینش هم نوشته تمپل آف لیا، همه میان اینجوری میشینن عکس میگیرن. به جای الهه آتنا اومده زنشو زده. اینجا میشه یه سری از این یادبودا رو دید از پشت نرده ها. که از هر کشوری یه مشروب طرف خریده. آره چقدر جالب، همه رو نگه داشته. از اینجا چه منظره هم داره معبد. خیلی منظره. نگاه کن اینجا تمام این کتاباش و عتیقه ها و ارگ و نمیدونم همه چی رو اینجا نگه داشته به یاد زنش. یادگاریاشو نمیبینم کجا اصلا اینا همه اینا دیگه. بعدم بیشتر کتاب میگرفته از کشورهای مختلف. آره خیلی آدم کتابخونی بوده. چه منظره قشنگی داره از شهر سبو. باله اینجا اومدیم کاملا یهو حس یونانی بهمون دست داد وسط فیلیپین. میگم حالا پس ما یه چیزی به یادگار بذاریم دیگه بعد از فوتمون. آره ملت بیان اینجوری براش پول بزن و بیان ببینن و دید و بازدید و عکس و فیلم و آره اگه موقع مردنمون پولی داشت سرمایه‌ای داشتیم اون موقع این کارو میکنیم. حالا قیمتی که ما برای ورودی این معبد پرداخت کردیم 150 تا بود نفری به علاوه 50 تا پارکینگ که میشه 50 تا که میشه حدودا $1 کمتر از $1 و 150 میشه حدودا $3 نفری که دیگه در کل $7 دادیم تقریبا برای دیدن این معبد دیگه. شهر سبو جایی که هریتیج مانیومنت هستش که همون یادبود میراث میشه، جایی که اتفاقات مختلف تاریخ بین فیلیپین و سبو اینجا به تصویر کشیده شده با مجسمه ها. الان اینجا رسیدن اسپانیایی ها رو میبینیم که اومدن اینجا رو مستعمره کردن، با کشتی اومدن و بعد
اومدن اینا رو مسیحی کردن. یکی از مجسمه هاش اولین رئیس جمهور سبویی توی فیلیپین، یعنی اولین باری که رئیس جمهور فیلیپین یه سبویی بوده مجسمه‌شو به افتخارش زدن. نمیدونم دقیقاً کدومشون میشه. بعد دیگه بازم اینجا جنگ و اینجور چیزا رو میبینیم. اینجا میبینیم که اومدن مسیحیشون کردن، یارو مسیح با یه دونه صلیب مسیح. و اینجا هم فکر کنم این یکی یادبود استقلالشون از اسپانیاست. اینجا مرکز شهر سبو پایین جزیره است، تو جنوبه. ما قسمت قبلی که رفتیم یکم رفته بودیم شمال سمت مرکز، حالا برگشتیم پایین. هتلمون هم همین طرف است. دیگه این راننده که ما رو اون طرفا برد دیگه ما رو اینجا گذاشت و پولش گرفت و رفت. جالب این راننده همون راننده‌ای بود که ما رو از فرودگاه برد هتل و همونجا بهمون گفتش که میخوای چند تا از جاهایی که میخواین برین و ببرمتون. دیگه ازش قیمت گرفتیم و یکم هم همیشه باید چونه بزنی و آخرش دیگه 2000 تا گرفت که میشه $40 برای یه چند ساعت که ما رو یه چند جا برد و آورد. برای پول اینا نرخ خوبیه دیگه. کلا توی این کشورها هر جا ما رفتیم کلا این خیلی رایجه که وقتی یه دونه تاکسی میگیری یه جایی بری این پیشنهادو بهت میدن که میخوای مثلا تا چند ساعت آینده من باید باشم، جاهای دیگه که میخوای ببری هم ببرمت. معمولا هم برای اون به صرف در میاد هم برای ماها نسبت به اینکه هی جدا جدا بخوایم تاکسی بگیریم. نگاه چه حال و هوای باحالی داره اینجا. پات خیابونی، نه اجاق گاز خیابونی توش دارن غذای بزن میخورن. ما هم به جاش داریم فیش اسکین میخوریم، یعنی پوست ماهی. خیلی هم خوشمزه. عالیه. من خیلی این چیپس های پوست ماهی رو دوست دارم. فوق‌العاده هم سالمه ها. کلی خاصیت کلی داره. اومگا 3 هم داره. اینجا هم از این جیپنیا داره، ماشینای معروف و نمادین فیلیپین، ماشینای حمل و نقل. این هم یکی از دانشگاه‌های سبو سیتی. البته دانشگاه اصلی و معروفش نیست چون که اینجا اولین دانشگاه کل فیلیپین رو داشته این جزیره، ولی این نیست، اون اسمش از سان کارلوس. اینجا خونه یکی از کشیشای قدیمی این شهر، توی قرن 18 وسط قرن 18 ساخته شده، یعنی حداقل 250-60 سال خدمت داره و همون شکل نگهش داشتن. موزه شده. قیمت ورودیش برای هر نفر 100,000 تاست که میشه تقریبا $2. بریم اول این ور رو ببینیم. این ور چپلشه. حالی میکرده کشیشه. اگه کشیشه نباید زندگی ساده داشته باشن که سرمشق باشن برای بقیه. اونو به من و تو میگه. مشت زندگیشون اینه. برای خودشون کاخه و قصرها دارن. به به. اون برم کلیساست. این دقیقا بغل این کلیساه بوده. بعدش بریم یه سر به کلیسا هم بزنیم. حالا که اینجاییم یه چند تا نکته راجع به این شهر و جزیره سبو خواستم بهتون بگم. اولا که اینجا اولین جزیره بوده که اسپانیایی‌ها وقتی میان اینجا رو مستعمره کنن واردش میشن. اولین کشتی اسپانیایی اینجا نشست. به خاطر همین از اون لحاظ نسبت به تاریخ بقیه فیلیپین یه ویژگی منحصر به فرد داره. اصل تاریخ فیلیپین رو توی ولاگ مانیلا توضیح دادم. پیشنهاد میکنم اگه دوست دارین بیشتر بدونین اون ولاگ رو ببینین. فقط اینجا یه سری از ویژگی منحصر به فرد رو میگم. دوما که اینجا اولین دانشگاه کشور فیلیپین رو داشته. حالا یه نکته غیر تاریخی هم این که اینجا جزیره فستیوالاست، یعنی اگه زمان درستی بیای، درست بعد سال نو بیای یا مثلا موقع جشن‌های خاص ملی بیای، توی این جزیره همیشه فستیوال برقراره که خب متاسفانه به زمان ما نمیخوره، ولی اونم یکی از ویژگی‌های برجسته این جزیره سبوه. حالا اومدیم طبقه دوم این ساختمون. اینجا داخل این ماکت کلی نوشته هستش راجع به 500 سال مسیحیت داره توی فیلیپین. اوه بوس بوس بازی به پلاس 18. این دیگه بالا 18 ساله.
این هم که چیزی نداشت. لباسای صورتی و گلمنگولی مسیح چیز پاپشون دیگه کیشیششون. آره کیشیششون. یه سری مجسمه‌های بهتر اینجاست. وقتشه؟ آره کشیشه اینجا میکنه کشیشه. زندانی که برای اینا درست کردن که دیگه تو امور کشور ایتالیا دخالت نکنه. کاری که ما بعد سالها قبل برای حوزه علمیه میکردیم. یه منظره راه حالا میخوایم بریم داخل این یکی کلیسا. حالا دیگه وارد کلیسای 500 ساله میخوایم بشیم. این قدمت این کلیسا هم دوباره برمیگرده به همون زمانی که کشور فیلیپین مستعمره اسپانیا بود. مال همون اوایلیه که تازه اومده بودن. بهش هم میگن ماینور باسیلیکا آف the Holy Child، کلیسای کوچولوی بچه مقدس. خیلی هم کوچولو نیست. کلیسای ماینور یعنی کلیسای فرعی یا اصلی نیست. کلیساش این ور چه برنامه‌ای داره؟ آقا کلیسای قشنگی بود ولی فهمیدیم که اشتباه زدیم. همه ما رفتیم فیلم گرفتیم و کلی ذوق کردیم چقدر قدیمیه چقدر اسپانیاییه. نگو اشتباه بوده. آره این کلیسا سال 1909 ساخته شده و کلیسای اصلی شهره، به عنوان کلیسای اصلی شهر ساخته شده. این کلیسا قدیمیه که کلیسای ماینور بچه مقدسه یکم پایین تر از اینجا بود، ما قاطی کردیم. نگاه اینجا جلوی این مسجد میگم کلیسا قدیمی اصلیه اصلا حتی خیابونش هم بستن که انقدر شلوغ پلوغ میشه یک شنبه ها موقع این مراسم آوازخونیشون. حتی تو اون بر خیابون هم آدم ها نشستن واسه این دعاه. اینجا رو
and enjoy read properly. دقیقا اینجا مجانی اومدیم تو، خیلی خیلی از اون یکی بهتر. مراسمشون خیلی جدیه، ولی واقعا خیلی مثل این که مذهبی هن اینا. نگاه کن چقدر آدم اومده، این همه چقدر آدم جمع شده بود. دقیقا مثل استادیوم بود اون بالا. دیگه ولنتاین نزدیکه و همه جا دارن گل میکنن. حالا اومدیم یه دونه مغازه‌ای که محلی‌ها دارن ازش خرید میکنن. خیلی دیگه این مغازه محلیه، بعد سوپرمارکت بزرگه. قیمت‌ها رو اگه بخوایم ببینیم چجوریه، مثلا این دسته گل یا دسته گل مصنوعی $2. باشه 52 $1. کمتر از این تو آمریکا هم این قیمت ها گیر میاد دیگه، مغازه $1. کتری آب جوش هم قول دارم میجوشم چقدر؟ کتری آب جوش 317 $6. لباساش هم که دیگه انواع اقسام مختلف، مثلا این لباس بلنده 405 تاست، بودن یعنی که $9 $8. گرونه لباسش. این ساختمانی که میبینیم توش یه دونه اثر تاریخی خیلی مهمه به اسم مخیینز کراس. این صلیب دقیقاً صلیب اوریجینالی هست که مخیین و اسپانیایی‌ها وارد کردن و با استفاده از این مسیحیت رو معرفی کردن به فیلیپینیا. از اون موقع حفظش کردن. ما اینم آغاز مسیحیت فیلیپین که الان نتیجهش رو اینجا دیدین که حسابی دیگه داخل جامعه کاملا رفته تو استخون جامعه مسیحیت. تینیجرهای فیلیپینی رو داریم در صحنه. یا این سبو شهر قشنگیه ها، خداییش خیلی ساختار قشنگی داره. اینجا هم سیتی هالشه. این چی عروسک شاهه؟ من چون بیش از حد کنجکاوه هم همینجوری تحقیق کردم و هی عکساشو سرچ کردم، از آدما پرسیدم تا بالاخره فهمیدیم که این شاهی که اینجا کشیدن در واقع بچگیای همون عیسی مسیحه. حالا اینجا اومدیم بازار شب شهر سبو. بازار شبش مثل اینکه خیلی محلیه اینجا، یعنی اونجوری مثل بازار شبای دیگه که رفتیم توریستی نیست. برش هم بازار روزه. آره بازار دقیقاً کربن مارکت روزانه اون طرفه که الان دیگه داره بسته میشه. بازار روزانه که بسته میشه دقیقاً روبروی خیابون بازار شبانه شروع میشه.
حسابی دارن گل میفروشن برای ولنتاین، مثلا این روزای قرمز. ببین انقدر هوا گرمه دیگه. یه ماشالات هم گرفتیم با بابل، با باتیجه همه خالی. توپای تاپیوکایی توشه. چقدر خوشمزه است آنکل برو. کلا بازار روزانه‌اش مثل اینکه واقعا تمرکزش بیشتر رو گله. نه یه سری چیزای غیر گل هم داره بازار روزانه. Hey, sir. How can I help Hello, how are you? I'm doing fine. Yeah. You have a nice place here. Yeah. واو، غذاهایی چه جو محلی باحالی. واو، چه ماهی داره میپزه. Yes, not fish. نگاه چه رستورانای دور همی داره. هلو های Nice to meet you. Good, how are you? Hello. Hi, Black. Welcome to my guys. Thank you. یه غذاخوری دور همیه دیگه. این یکی از جالب ترین نایت مارکت هایی بوده که تو این سفر اومدیم. ما کلا تو هر کشوری که رفتیم بازار شباش رفتیم توی این آسیای شرقی و جنوب شرقی، چون کلا تو کل این کشورها بازار شب همیشه جزء شخصیت های اون شهری است که میری توش. ولی اینجا واقعا جالب بود به خاطر اینکه کاملا فاز محلی، یعنی منطقه انگار که اومدی تو منطقه فقیرنشین، رفتی تو کوچه بازارهای خودشون، داری همینجوری میچرخی. خیلی نایت مارکت های دیگه ای که تو کشورهای دیگه رفتیم همه حالت توریستی شده بود و خیلی دیگه ترتمیز و شیک و بهداشتی. ولی اینجا دیگه قشنگ میتونی بفهمی که کامل محلی و دقیقا خود محلی ها رو همینجا میبینی و هیچ توریست نیست اصلا. آره، تازه از همه اکستریم تر، از همه هاتر ساموئی تایلند. اون ولاگ اگه دیده باشین کلا همه دیگه توریست بودن. Brian. Brian. No, my parents couldn't afford a B, so it's just Ryan. All right. Okay. بچه این دوست کاناداییمون که اینجا دیدیمشون اصالتا کاناداییه و ادمونتون زندگی میکرده همیشه. ادمونتون زمستوناش به منفی 40 درجه سانتیگراد میرسه، برای همین عادت داره که زمستونا به مدت 2 ماه بیاد سفر توی کشورهای ارزون قیمت و کشورهای در واقع گرمسیر استوایی. و الان هم که سان فرانسیسکو زندگی میکنه، اما همچنان دیگه اومده برای سفر، یعنی این عادتش هنوز داره که بیاد سفر بگرده. سان فرانسیسکو البته هوا سرده ولی خب نه به منفی 40 دیگه نمیرسه و برف اصلا نمیاد، مگر اینکه حالا قسمت‌های کوهستانی سان فرانسیسکو. و خب دیگه الان هم دیگه حسابی داره آسیا رو میگرده. گفتش تا الان 16 تا کشور آسیایی رو دیدم و فیوریتش هم کامبوج هستش، کشور کامبوج که توی ولاگ کامبوج رو میتونین ببینین. امشب خسته و گشنه اومدیم رستوران، ناهار هم نخوردیم دیگه، اومدیم رستوران کوبانا. اسم رستوران کوباییه ولی خب به هر حال چون ریویوهاش خوب بود و آهنگ موسیقی زنده داشت دیگه اینجا رو انتخاب کردیم و حالا بریم این آهنگ رو با هم گوش بدیم. Pictures of time
مال من اسکوید خرد شده است، یه جور حشوه کوچولوی خرد شده است. منم مرغ خرد شده. آره. این غذا واقعا کوبایی نیست ولی دیگه حالا رستورانش آهنگش هم که انگلیسیه ولی مثل اینکه کوباییه. اسمشو کوبایی کرده ولی همه چیز خارجی. اینجا باز دوباره یه میدون یادبود دیگه است، یه دونه ستون یادبود وسط این میدونه که تو فیلم خیلی مشخص نیست، ولی این میدون که دورش یه سری غذاخوری فست فود و ایناست قرار بود که اصل مرکز زندگی شب سبو باشه که ما اومدیم دیدیم خبر خاصی هم نیست. آره و یه استرالیایی رو دیدیم که بهمون گفتش که شما چرا اینجایی و اینجا هیچ خبری نیستش و بریم اون ور شهر که حسابی برنامه است و که نزدیک یه ماله. خلاصه دیگه ازش آدرس رو گرفتیم که فردا شب بریم چون امشب دیگه بعد برگردیم هتل آماده‌شیم برای فردا، تور فردا. آره دیگه امیدوارم که شبای بعدی بتونیم زندگی شب اصلی سبو رو هم تجربه کنیم. حالا فعلا تا فردا خدافظ. امروز صبح ساعت 4 صبح با این ماشین اومدن دنبالمون که بریم برای تورای نهنگی، شنا با کوسه‌های نهنگی. کلی هیجان داریم ولی خوابالو داغون. من که تازه چند ساعتی هم کار کردم، یه ساعت خوابیدم، چند ساعت کار کردم، دوباره نیم ساعت خوابیدم، بعد پا شدم اومدیم، ولی قراره که حسابی خوش بگذره. همش گوشته. به خب بعد از حدوداً 3 ساعت رانندگی بالاخره رسیدیم به جنوب جزیره. این جزیره رو اگه نگاه کنین اینجوری توپل نیست، یه خط باریک داره پایینش که پایینش میشه این شهر اسلوب که از اینجا میرن برای دیدن کوسه‌های نهنگی. بعد وسط راه یه سر وایسادیم دیگه، از ATM پول گرفتم که بتونم نقد بهشون بدم. بعد دیگه الان داریم میریم که یه مقدار اینجا وایسیم تا نوبت بشه. قیمتش برای این تور خصوصی که گرفتیم با حمل و نقل و اینا نفری $90 شد هزینه کلش، که دیگه با کل تور امروز دیگه که چند جای مختلف میبرنمون. تورای گروهی هم وجود داشت ولی خیلی کم تعداد بود و خیلی ترتیب فعالیتاش اونجوری که ما می‌خواستیم نبود. آخر به نتیجه رسیدیم که تور خصوصی بگیریم بهتره، چون چند جایی که می‌خواستیم بریم و خیلی سوکی میرفت خوب نمی‌شد. دیگه اینجوری اومدیم. قیمتش هم اونقدری فرق نمی‌کرد. با تور گروهی اگه میومدیم نفری $75 می‌دادیم، یعنی $15 کلاً کمتر می‌شد. سیستم صبحونه‌اش همش غذایی این مدلیه. میگیری برات میریزه. میسندنی هم دفترش آره. اینم از صبحونه لاکچری امروز ما. من یه دونه بادمجون گرفتم و تخم مرغ و یه سری نودل. تو چی گرفتی؟ من نیمرو فقط نیمرو. با قهوه. اینم یه دونه غذاخوری دیگه. کلا همه سیستماشون همین مدلیه. اینجا شهر اسلوبه، جایی که میان برای این کوسه‌های نهنگی. بعد کلا هم اصلا به این توره میگن اسلوب ویل شارک. تورهای مختلفی که اینو برگزار میکنن همه میارن همین مرکز، یعنی برگزاری تورای کوسه نهنگی فقط به عهده همین نمایندگی اصلیه که یه جورایی مثلا دولتیه و تورای مختلف که میارن اینجا صرفاً حمل و نقلش و فعالیت‌های جانبی تور رو هماهنگ میکنن، وگرنه خود قایقش رو فقط یه دونه شرکت اجازه داره که انجام بده که اونم بهش میگن ویل شارک اسلوب تورز.
حالا دو تا نکته، یکی این که اینجا تو این جزیره بهترین جای دنیاست برای دیدن این کوسه های نهنگی. تعدادشون خیلی زیاده و تو فصل‌های مختلف هم هستن، پیدا میشن. و یه نکته دیگه هم که هستش، اینجا دو نوع میتونین بلیتتون رو بگیرین. یکی از طریق واکینه که اونجا میان ملت از صبح که صف میبندن تا بلیت گیرشون بیاد. یکی هم از طریق آنلاینه. معمولا بلیت‌های آنلاین سریع میره و برای همین اگه آنلاین کسی گیرش نیاد مجبوره بره تو قسمت واکین و اکثرا هم این بلیت‌های آنلاین رو خود تور لیدرهای محلی میخرن. برای همین ما چون میدونستیم الان های سیزنه نمیخواستیم ریسک بکنیم. الان زمان سال نو چینی‌ها هستش، اینجا پر چینیه، توریست چینیه و برای همین ما دیگه اومدیم این قسمت آنلاین بوکینگ، یعنی قبلش یه تور لیدر محلی گرفتیم که کل پکیج رو باهاش برداشتیم، یه تور خصوصی که مطمئن بشیم ساعت 9 تا 10 ما دیگه اینجا بلیطمون رو داریم و میتونیم این کوسه نهنگی‌ها رو ببینیم. و خواستم بگم واکین هم خیلی خوبه ولی حتما زمانی باید واکین رو بتونین استفاده کنیم اون از طریق تور نباشه که لو سیزن باشه. الان که های سیزنه خب ریسکش خیلی بالاه، باید خیلی بیشتر آدم تو صف وایسه تا بلیط گیرش بیاد. آره اینایی که اینجا میبینین خیلی هاشون از ساعت مثلا 4 صبح اومدن اینجا وایساد نشستن تو نوبت که بهشون نوبت برسه و ممکنه که حتی چون فقط تا ساعت 11 صبح هم میبرن برای تور، بعدش دیگه کوسه نهنگی‌ها میرن زیر آب نمیشه دیدشون و ممکنه همینجوری تا 11 هم اینجا بشینن و آخرام بهشون نوبت نرسه. آره. یه چیز دیگه هم که راجع به کوسه‌های نهنگی خیلی پرسیده بودین ازمون دفعه پیش که مکزیک بودیم این بود که آیا شنا کردن باهاشون سیف هستش یا نه؟ بله، به خاطر اینکه کوسه‌های نهنگی اولا که خب بزرگترین نژاد کوسه هستن و خب خیلی ازشون میترسن، ولی خب اصلا ترسناک نیستن به خاطر اینکه غذاشون فقط پلانکتونه و حتی ماهی هم نمیخورن، یعنی اینقدر دیگه سیف هستن. به آدما هم کاری ندارن، براشون اتفاقا خیلی جذابن آدما کنارشون شنا کنن. واسه همین خیلی فعالیت خوب و باحال و دوست داشتنی. خواستن از همه کسایی که در واقع این ضد آفتاب زدن بیان اینجا و دوش بگیرن. حسین متاسفانه آره ما نمیدونستیم، حسین همینجوری داشتش ضد آفتابو میزدیم براش، یه آقای اومد گفتش جریمه داره، برای همین حالا باید بره دوش بگیره اینجا. ما همچنان منتظریم که بتونیم بریم سوار قایق بشیم. اینجا چند مرحله این صف انتظارش هی ادامه داره توی این شلوغی. بعدش هم تازه لایه، یعنی با الان نگاه کن با 100 نفر دیگه همزمان میریم توی آب که بریم این کوسه ها رو ببینیم. تازه ما بلیطمون ساعت 9 بوده، الان ساعت چند W145. Please proceed to life jacket area for boarding. جیلغ نجات‌های اجباریمون هم پوشیدیم و دیگه نوبتمون شد که ما بریم سوار قایق شدیم. خیلی سیستمشون جالبه. گفتن این جیلغه‌ها رو بعد بپوشین روی قایق ولی وقتی که وارد آب شدی میتونین در بیارید. فقط برای زمان قایق دادن. خلاصه سیستم امنیتیشون خیلی قویه. بالاخره داریم سوار قایق میشیم. باورم نمیشه. خیلی شلوغ بود. اصلا پدرمون در اومد تو این شلوغی تا بالاخره سوار قایق شدیم. برام تمومش نرسه. آره خیلی هر چی دیرتر بشه این کوسه نهنگی‌ها احتمالش بیشتره که دیگه برن زیر آب. نگاه اومده روی آب. چقدر بزرگه. نه کوچیکه. آره کوچیک، نسبتاً کوچولوه. دارن غذا میندازن.
تور قایقمون هم تموم شد. امیدوارم که فیلم ها خوب در اومده باشه دیگه. حالا اینجا باید بیایم و دوشمون رو بگیریم و دیگه بریم سمت برنامه‌های بعدی. بعد از دیدن این کوسه‌های نهنگی خیلی ها پا میشن میان اینجا از این قایق‌های بزرگتر میگیرن و میرن سمت اون جزیره سومیلون که اونجا یه حالت پلتفرمی داره، حالت اسکله ساحلی، میتونی روش راه بری و خیلی هم جون میده برای فیلم‌های درون از هوایی که متأسفانه ما درون رو نداریم. رسیدیم به این اسکله شنی. ببینید چه رنگی داره آبی. قایقا هم به این شکله، همون شبیه هم قایقاییه که برای دیدن کوسه نهنگی ها سوار شدیم ولی خب بزرگتره. اینجا خیلی جالب بود به خاطر اینکه قشنگ میتونستین کوسه نهنگی ها رو به وضوح ببینی و همه فصل‌ها میتونی بیای اینجا کوسه نهنگی ها رو ببینی، برخلاف که جاهای دیگه که این تجربه رو میتونی داشته باشی معمولا فصلی ان اونا و فقط وسط مهاجرت کوسه نهنگی ها یه مدت چند هفته‌ای هست که میتونی بری وسط مهاجرتشون ببینیشون و بقیه سال نیستن. اینجا تنها جاییه که کل سال هستن، میتونی بری ببینیشون. به خاطر میگن بهترین جاست واسه دیدن کوسه‌های نهنگی. از ضمن اینا ماهیای خیلی ریز براشون میریختن تو اون ناحیه‌ای که همه قایقا وایساده بودن که اینا بیان دایره‌ای همینجوری بچرخن همه قایقا بتونن ببیننشون. ولی توی مکزیکو اینا دیگه براش این چیزی نمیریختن که بعد میپریدی تو آب یا به شانس میآوردی میدیدی یا ممکن بود حتی شانس بدشانسی بیاری نبینی. از ضمن تجربه دیدن کوسه نهنگی اون توی مکزیکو توی ولاگ بهشت مکزیک تولوم و کنکون گذاشتیم. اون ولاگ رو هم اگه ندیدین پیشنهاد میکنم ببینین و بتونین مقایسه کنین تجربه هاشو با هم. چقدر خوبه، فکر کنم اینجا برای اسنورکل خیلی عالی باشه. راستی اونجا که من گفتم کوسه‌های نهنگی فقط پلانکتون میخورن اشتباه کردم. پلانکتون غذای اصلیشون هستش ولی ماهیای کوچولو هم میخورن که اونجا اون قایقایی که اومده بودن در واقع با سطلای خیلی بزرگ این ماهیای کوچولو رو ریخته بودن داخل سطلا و میریختن توی آب که اینا بیان قشنگ بالای سطح آب ما ببینیمشون. ولی همونجوری که داشتیم شنا میکردیم کلی پلانکتون هم همینجوری تو آب می‌دیدیم که خیلی ریز و کوچولو بودن ولی زیاد تعداد وحشتناک زیادی داشتش. خیلی باحال این اسکله شنی طبیعیه با آب فیروزه‌ای دورش، قشنگ واقعا منظره قشنگی درست کرده. ما فکر کردیم تو این جزیره الان قراره بریم یه باری، رستورانی، چیزی بشینیم یه غذایی نوشیدنی بگیریم و تشنه، ولی فهمیدیم که اینجا فقط همینه، حتی آب هم نمیفروشن مگر این که چی؟ 2000 تا نفری یعنی 40 دلار نفری بدیم که وارد ریزورت بشیم، چون این پله ها رو که رفتیم بالا از یه جایی به بعد اجازه ندادن وارد شیم. گفتن اینجا ریزورت هتل و مجموعه هتل و ایناست و گفتن برای ورودش بعد حتما نفری 2000 تا پرداخت کنید. خب ما می‌خوایم رستوران غذا بگیریم، گفت حتی برای استفاده از رستوران و بار و همه چیش بعد 2000 ورودی رو بدیم. برو آره خیلی سرگردانه بود. حالا دیگه یه جا دیگه باید وایسیم برای غذا. این طرفش چقدر آرومتره. در واقع این سندباره که اینجا هستش جلوی این موجای خروشان رو میگیره، بعد دیگه این ور قشنگ آرومه. میتونیم یکم با آرامش بشینیم. تو ساحل نشسته بودیم یهو دوتا هموطن دیدیم که مقیم سوئد هستن. اسمتون چیه؟ سلام، مسعود هستم. مسعود جان و امید هستم. امید جان که سوئد هم به دنیا اومدن تعطیلات فیلیپین.
خیلی خوشحال شدیم. همینجا توی آب نشستیم باشون گپ زدیم خیلی آره چسبید. قشنگ میچسبه آدم تو سفر اینجوری هموطن ببینه و بگیره قشنگ صحبت کنه. تجربه به اشتراک بذاره. تجربه های فیلیپین گردیمون رو صحبت کردیم. حالا هم دیگه داریم برمیگردیم بریم آبشارهای معروف این ناحیه رو ببینیم. خداحافظ. خیلی خوشحال شدیم. اینم از کشتی برگشت ما. کشتی که چه هستم قایق برگشت ما. اینجا یه رستوران دقیقاً جلوی آب، یعنی در واقع برگشتیم جزیره سبو دوباره، ولی برای ناهار این رستوران قایقیاش خیلی خوشگله. ما ببینین اینجا چقدر جالبه، میزا شبیه قایقه، همین قایقایی که سوار شدیم. ولی خب دیگه ما نمیتونیم اینجا بشینیم چون رزرو شده بود. خوشگله منظره. ما اینجا همین جوری کنار ساحل از این مرواریدا میفروشن، دستبند و گرمبندش و اینا رو. اینا همه مرواریدای واقعیه ولی اینا کوراله. آره بعد دیگه گفتش من آتیش بزنم این نباید بسوزه دیگه، خلاصه آتیش زد بهمون نشون داد که واقعیه و ما هم یه دونه دستبند مشکیشو خریدیم. واو سفارش اینا رو ببین. کاش ما یا آقای من سفارش اینا رو کاش ما هم یه گروه بزرگ داشتیم یه همچین سفارشی میدادیم. پولو Hello. You ordered some really nice stuff. Enjoy. غذای ما هم بالاخره رسید. چی گرفتی تو؟ ماهی گرفتم. حسین هم ماهی گرفت. ماهی شبیه رون مرغه، خیلی جالب درستش. من گفتش یه نوع تونه ماهیه، اینی که من سفارش دادم ماهی تون. یه نوع ماهی تونه. حسین هم یه ماهی مخصوص همین جزیره است سفارش داده. آره. دیگه تاگالانگی یه همچین چیزایی بود اسمش. چطوره؟ خوبه؟ دیگه گفتیم بغل این آب فقط غذا دریایی میچسبه دیگه انصافا. گفتم حالا که منتظر غذاییم یه آبجو هم سفارش بدم، بعد بهش گفتم از اون آبجو بزرگا میخوام، بعد مثل اینکه بزرگشون انقدر گنده بود من بگم یه لیتریه. آره حسابی چیز خوبی بود، تازه اکسترا استرانگ هم هست. واسه جاتون خالی کنار این آب واقعا میچسبه. مانیلا پایتخت فیلیپین هم درست شده. آره کجاش نوشته بود؟ پشت. آره اینا مانیلا فیلیپین. ما الان اومدیم این آبشار کاواسان که معروف ترین آبشار جزیره سبوه. منتها گفتن که ساعت 3 مثل که بستن، حالا نمیدونم ورودیشو واقعا بستن یا نه چون همه دارن برمیگردن. بعد اصلا لجم میگیره از تور لیدرمون اومدیم پکیج گرفتیم، این همه هم بهش پول دادیم، یک کلمه به من نگفت تا 3 اینجا بیشتر باز نیست. من ازش دقیقاً پرسیدم گفتم پس ما وقت داریم اینجا غذا بخوریم؟ گفت آره وقت داریم و اینا. خب اگه میدونستیم 3 میبندن که غذا نمیخوردیم میومدیم اینجا. آره خیلی عجیب بود. حالا امیدواریم که بریم اگه کسی گیر داد یه پولی بذاریم کف دستش بذاریم ما بریم حداقل آبشار رو ببینیم ببینیم چی میشه. این رودخونه‌اش خیلی خوشگله. آره همه با ماهی اومده بوده. اینا فکر کنم همون از اون تورای کنیونینگ رفتن. یه سری تور دره نوردی داره این آبشار که آدما میان چند ساعت همینجوری دره نوردی میکنن که خب ما گفتیم اونو نریم به خاطر اینکه من باید کار کنم شب و مثلا خیلی دیگه خستگی داره و این حرفا. گفتیم فقط بیایم خود آبشار رو ببینیم که حالا حداقل امیدوارم به اون برسیم. خب دیگه اینا اجازه ندادن ما وارد شیم اول، بعد ما بهشون گفتیم ما فقط 10 دقیقه دیر کردیم، بعدم تقصیر تور لیدرمون بود و گفتیم ما از راه دور میایم و خلاصه کلی آه و التماس دیگه قبول کردن. بلیت 350 بودش برای 2 نفر که ما بهشون 500 دادیم.
بیشتر دادیم که در واقع اونا هم بنده خداها مجبور بودن برن خونه، به خاطر ما گفتن وای میستن که در واقع اینجا رو ببندن. مثل گیتده اینجا، واسه همینجوری هر کسی بعد ساعت 3 نمیتونه بیاد، به محض اینکه اینا برن خونه گیت رو میبندن، قفل میکنن. وای چه رنگی. جذابه. وای عجب طبیعتی داره حسین. حالا من اصلا حیفم اومد کنیون چیزشو اکتیویتیشو نرفتیم. آره ما به خاطر اینکه گفتیم صبح کلی برنامه‌های شنا با کوسه و اینا داریم، گفتیم احتمالاً در نوردیه رو دیگه خیلی خیلی خسته باشیم. صرفی هم خب حسین باید کار کنه، دورکاری کنه شب، دیگه اونو کنسلش کردیم. آره دیگه همینجوریش خیلی سخته بیدار موندن برای دورکاری این وسط، وگرنه ما هیچ وقت همچین برنامه‌ای رو اصلا امکان نداره بی خیالش بشیم. فقط تو همچین شرایطی که صبح تا شب داریم فعالیت میکنیم، شب تا صبح دارم کار میکنم، دیگه واقعا نمیشد که مثلا توی یه روز یا مثلا 20 ساعت فعالیت داشته باشیم، چون وقتی این دوتا رو با هم دیگه ترکیب میکنیم بین 18 تا 20 ساعت از صبح تا شب داری فعالیت میکنیم. اینم اسم این مکانه، کاواسان نیچر اند ریکریشنال پارک. چجوری آبش انقدر خوشگله؟ بعد تازه نگاه کن رنگ گیاه ها رو ببین. کیک قهوه. نه نخورسید. بریم تو آب دیگه. نه این دیگه واقعا یکی از آبشاره‌ایه که آدم وقتی دریاچه پایینش رو می‌بینه واقعا اصلا اگه نره تو این آب یعنی چی؟ یه کلمه دیگه است که به کار نمیبرم، ولی دیگه خودتون میدونید. در ضمن این آبشار منو با رنگش یاد یکی از آبشارهای کاستاریکا میندازه که همینجوری آبی فیروزه‌ای بود. بلو فالز کاستاریکا. آره. این آبش سرده، ما الان پامونو گذاشتیم تو آب دیدیم سردتر از چیزیه که تصور میکردیم. یعنی فقط کاش آبش رو به چشم ما بگم. اون اینجا قار داره. آره خب دیگه. آره ولی خب دیگه چاره ای نیست دیگه، تو این آبشار باید رفت. از اینجا نفریه برو بخیر. جدی؟ اوه راست. بریم. بیا جوجو. بریم. دقیقا از اینجا عمقش شروع میشه. آره بریم.
آفرین. خب قدم اول رو نیکا برداشت، حالا نوبت منه. نگاه کنین جلیقه رو از اینجا هم گفت از لایفات هم باید ببندی که اینجوری وقتی میشینی نیاد بالا. خیلی ایده خوبی بود واقعا. صندلیه. کاش همه جلیقه نجات ها اینو داشتن. حالا منم دیگه میپرم تو. ضمناً جلیقه نجات اینجا اجباریه برای همه. آبش هم مجانیه دیگه، وقتی ورودی رو میدی دیگه اینم روشه. آره. آبش هم سبکه چون شیرینه، واسه همین اگه جلیقه نجات نبندی کل مدت داری همینجوری دست و پا میزنی که رو آب بمونی. واسه همین اینجوری خیلی بیشتر میچسبه. خیلی خوبه آدم رو لش میکنه اینجوری رو آب. ببین دور تا دورمون همینجوری کوههای سرسبزه، یعنی این آبشار قشنگ وسط یه سری صخره کاملا سرسبز قرار داره. خیلی قشنگه. خیلی حال میده، بدون هیچ زحمتی همجوری رو آب نشستیم، داریم از این رنگ آب و آبشار و طبیعت زیبا لذت میبریم. بعد تازه اینجا یه دره وسط کوه، دور تا دورمون همجوری صخره‌های سرسبزه. خیلی واقعا چی میگن گیراست. فکر کنم آبش خود گوگرده که اینقدر رنگش رو آبی رنگی کرده. آره آبی پیروزه‌ای. اینجا هم یه دونه غار داره که خیلی طولانی نیستش، از هم اینجا تهش رو میتونیم ببینیم. یعنی بندکشی کردن که اون بره بنده نریم، اون بره تناب بریم. راه برگشت کلی از این مغازه‌های سرراهی داره که من دونات شکلاتیشو گرفتم امتحان کنم. خیلی چشمک می‌زنه. چطوره؟ ببینم. نمونیه. نرم اونقدر چیز خاصی نبود. صورت هم داره کاری باش میداد خیلی بهتر بود. اینو ببین ده چی شیر میداد. تو جای خوشگلی زندگی میکنی هاپو. برگای قلبی رو ببینیم برای ولنتاین به شکل قلب در بزرگ و مثلا این قلبه ببینید.
تو راه برگشت به هتلمون الان اینجا یه جا وایسادیم پمپ بنزین هم برای دستشویی هم یه تغذیه بگیریم. یه متوجه یه چیز جالب شدیم و اول خواستم اینو بگم توی ولاگ مانیلا راجع به تاریخ استعمار فیلیپین راجع به اسپانیا توضیح داده بودیم و گفتیم که این باعث شده که 5000 تا کلمه اسپانیایی داشته باشه زبونشون، با اون که ساختارش و ریشه‌اش شبیه اندونزیایی و مالزیایی انقدر کلمه اسپانیایی داره که حتی خیلی از کلمه‌هاشو ما که اسپانیایی بلدیم میفهمیم، با اون که خب اصل زبون رو نمیفهمیم چون ساختارش خیلی فرق داره. واحد پولش هم پسوسه که شبیه مکزیکه که اونم مستعمره اسپانیا بوده. حالا چند تا مثال جالب خواستم اینجا نشون بدم، اینجا خیلی برام جالب بود. این مثلا نوشته مایس کن یلو، یعنی ذرت با یخ. دقیقاً اسپانیاییه، فقط یلوشو به جای اینکه اچ آی بنویسه با وای نوشته. دقیقاً انگار کل اسم این نوشیدنی رو به زبان اسپانیایی نوشته. بعد عدداشون هم کاملا اسپانیایی هست. من شنیدم یهو دیدم طرف گفتش که 59 به یکی دیگه، بعد گفتم که این که کاملا اسپانیایی بود. بعد منم بهش گفتم همین عدداتون اسپانیاییه. بعد چند تا ازش پرسیدم. آره اصلا گفت نمیدونم. بعد چند تا ازش پرسیدم گفتم مثلا فلان عدد این میشه، گفت آره فلان عدد این میشه، باز گفت آره. گفتم خب اسپانیاییه دیگه. بعد خیلی جالبه. بعد یه چیز باحال دیگه مثلا میخوای به اتوبوس بگی وایسه این نگه داره، بعد بگی پراپو که دقیقاً پرا یعنی توقف کن به اسپانیایی. پوش هم از پرفاور اسپانیایی میاد ولی مخفف شده پو. یعنی خیلی از جمله های کامل و قشنگ اینجا میبینی که اصلا کاملا اسپانیایی. حالا ما یه دونه اسپشیال حالا ازش گرفتیم که ترکیب میوه های موز و جک فروته. آره خب بریم نوشیدنی خوشمزه این شکلی. چند بودیم؟ این بزرگش 50. 69. خب دوستان ما برگشتیم هتلمون دیگه بعد از اون توره و خیلی خسته بودیم. گفتیم یه چند ساعتی بخوابیم بعد باشیم بیایم بیرون که اون قسمت زنده و باحال و زندگی شب شهر سئول رو ببینیم. ولی دیگه موقع بیدار شدنش که شد دیگه نیکا نتونست بلند شه، دیگه جاذبه تخت خواب خیلی زیاد بود. بعد من برای اینکه دیگه ولاگ کامل باشه اومدم اینجا رو ببینم چون دیشب دیگه دیدین دیگه اون چیزایی که می‌خواستیم رو پیدا نکردیم. حالا گفتیم می‌خواستم حتما امشب بیام اینجا رو ببینم. یکی از باحال‌ترین جاهایی که میشه رفت هاستل مدمانکیه که میگن خیلی جو باحالی داره. بعد نکن الان رسیدم بالا، همه نشسته اینجا دارن معاشرت میکنن، ولی تا طبقه 5 باید با پله میومدی پایین تا به این باره برسی. اصلا آسانسور اینا هم نداره. Thank you. Thank you. من اومدم یه بیلیارد بازی کنم با این کسایی که اینجا بودن. این آقایی که اینجا هست، این آقا این شکست ناپذیره. حالا هر کی باش بازی کرده باخته. خلاصه حالا نوبت من. یه فرصت بهم داد الان. وسط بازی یه صدا زدن گفتن بیاید فری شات مجانی. Oh, fuck, that's good. Cheers. اینو با عجله خوردن. Cheers. سلامتی. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. این آقا تولدشه. Happy birthday. Thank you, man. من این بازی باختم ولی خداییش خیلی خوب بود. فقط یه دونه توپ داشتم. بقیه همه با اختلاف خیلی زیاد باختن ازش. Good game, man. Nice game, Musa. Yeah, thank you.
الان من و دوستمون جوان داریم با هم دیگه توی تیمیم، داریم با این دوتا که اهل مراکش و عربستان سعودی هستن بازی میکنیم و ما خیلی الان جلوی ما فقط این مشکیه رو باید بزنیم. What's welcome to the Philippines in Persian? خوش آمدید به فیلیپین. به Philippines. خوش آمدید به Philippines. روز ولنتاینه، اومدیم صبحونمون رو تو هتل بخوریم، بریم سمت جزیره بعدی. جزیره بعدی چیه؟ پالاوان. And yeah, no, come on. When the camera comes out, I go all shy. این دوستمون اصالتا ایرلندیه ولی اومده اینجا بازنشسته شده و میخواد که دیگه از به بعد فیلیپین زندگی کنه و دنبال همسرم هست. خب صبحونمون رو بخوریم که این دوستمون خیلی ولنتاین مبارکش. تو خوشگل اینجا هم درست کردن. قراره ولنتاین بریم توی یکی از زیباترین جزایر دنیا. جزیره چی؟ جزیره پالاوان. جزیره پالاوان، الیدو. خب دوستان من دیگه دیشب آخرش فقط همون هاستل مدمانکی رو رفتم. قصد داشتم مثلا یکی دو جای دیگه که بهمون معرفی شده بود هم ببرم بهتون نشون بدم، ولی توی اون هاستل مدمانکی با اون فیلیپینیایی که بهتون نشون دادم مشغول صحبت شدم و کلی گرم گرفتیم، کلی اطلاعات خوب راجع به کشور گرفتم. واسه همین دیگه همونجا موندم، دیدم این تجربه با ارزش داریه. بیلیاردم که دیدین بازی کردیم و خیلی خواستم این سری خبراش امروز صبح به من رسید. واسه این سری اطلاعات جالبی که فهمیدم و بهتون به اشتراک بذارم و دیگه این ولاگ رو تمام کنیم. اول اینکه میگفتش که حقوق مردم اینجا توی فیلیپین حداقل حدوداً میشه ماهی $180 که خب خیلی پایینه و البته مثلا دیگه متوسط اینا حدود $300 مثل خیلی دیگه از کشورهای آسیای جنوب شرقی که رفتیم، یعنی درآمد متوسط خیلی پایینه و میگفت حتی برای اون حداقل حقوق هم باید کلی تحصیلات داشته باشی تا تازه مثلا بذارن بری کارگری کنی و کلا خیلی شرایط استخدام و اینا اینجا سخته. با وجود اینکه مثلا دموکراسی دارن و مثلا اینقدر توریسم خوبی دارن و رو به پیش رفتن، ولی باز مثلا جامعه اینقدر بزرگی تو فقره، اینه که همیشه تو سیاستشون یه لابی بازی شدیدی هست که اینو هر کاری میکنن انگار پاک نمیشه. همینجوری فساد توی سیاست وجود داره. مثلا میگفتش که الان کسی که رئیس جمهور شده پسر همون کسیه که توی ولاگ مانیلا توضیح دادم که اینا 9 سال 72 تا 81 میلادی یه نفر اومد حکومت نظامی ایجاد کرد و دیکتاتوری کامل برقرار کرد و انقلاب کردن گذاشتنش کنار و الان پسر همون آدم رئیس جمهور شده. چجوری با پروپاگاندا و لابیگری و نمیدونم استخدام شرکتایی که بیاد اطلاعات غلط پخش کنه و نمیدونم آدما رو شستشوی مغزی بده که بیان بهش رأی بدن. حالا اینکه رأیشون چجوری هست مثلا چقدر دقیق هستم نمیدونیم، ولی خب خودش معتقد بود که رأیگیری دقیقه، ولی کاملا با شستشوی مغزی همچین کسایی میان روی کار و با فسادهای مالی هی کشور رو عقب میندازن. ولی با این حال خودش یه کسی بود که رفته بود آمریکا درس خونده بود، برگشته بود فیلیپین زندگی کنه و میگفتش که با وجود مشکلات اقتصادی مثلا به خاطر آزادیایی که داریم، به خاطر جو خیلی خوبی که اینجا داریم، فرصتایی که میبینه، امید خیلی خوبی به آینده کشور داره و دوست داشت که توش سهیم باشه. اینم برام خیلی جالب بود. همه کسایی که اونجا بودن، همه فیلیپینی‌ها، همشون خیلی دوست داشتن زندگیشونو و سبک زندگیشونو دوست داشتن و خوشحال بودن از اینکه توی فیلیپین هستن با وجود مشکلات اقتصادی. دیگه خلاصه همین جالب بود دیگه. بعد دیگه با یه مراکشی و با یه عربستانی و با یه مصری همینجوری آشنا شدیم و کلی با هم گپ زدیم و دیگه اونا هم همه میگفتن که ذهنیت نسبت به ایرانی‌ها توی کشورشون خیلی خوبه. همشون یعنی تایید میکردن همون تجربه‌ای که ما قبلا داشتیم توی کشورهای عربی رو، اونا هم باز دوباره تایید میکردن. اینم خواستم باهاتون در میون بذارم. خلاصه آره این هاستل رفتن این تجربه‌های باحال هم داره دیگه. واسه همین من دیشب واقعا دوست داشتم که این تجربه رو داشته باشم و دیگه همونجا موندم. دیگه ساعت 2 شبم رفتم خونه و تا صبح همینجوری هی کار کردم و اینا، هی یکم وسطاش خوابیدم، دوباره کار کردم تا دیگه بالاخره تونستم کار امروزمو به پایان برسونم. دیگه همینجا ولاگ سبو رو به پایان میرسونیم و داریم میریم سمت جزیره بعدی، جزیره سرسبز بوهول که یکی از زیباترین جزایر فیلیپینه.
و بعد از اون میریم سمت جزیره پالاوان که به روایتی زیباترین جزیره دنیاست، ولی حداقل جزو 5 تای اول هست به تمام منابع. آره و اونجا قراره ولنتاینمون رو جشن بگیریم که به خاطر اینکه فوق‌العاده قشنگه گفتیم که حالا که اینجا هستیم و به این جزیره پالاوان هم نزدیکیم ولنتاین رو بذاریم دقیقاً برای همین جزیره. و اگه هنوز هم سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین که این دو جزیره زیبای پالاوان رو به حال از دست ندین. همچنین بقیه کشورهایی که تو این سفر رفتیم و هم میتونین توی کانالمون ببینین. این 12مین و آخرین کشورمون توی این سفر. آره کم کم هفته دیگه برمیگردیم سر خونه زندگیمون به سمت کالیفرنیا. تا ولاگ بعد بدرود.